بربند کجاوه کس شخ پیان گشت همی رایت کاوه از شاخ شجر برخاست آوای چکاوه بس طول سفر حسرت من گشت علاوه بگذر به شتابندن از رود سماوه در دیده من بنگر دریاچه ساوه ماییم که از خاک بر افلاک رسندیم خاک عرب از شرق به اقصا گذراندیم دریای شمالی را بر شرق نشاندیم و از بحر جنوبی به فلک گرد فشاندیم در چین و ختن ولوله از هیبت ما بود در مصر و عدن غلغله از شوکت ما بود در اندلس و روم عیان قدرت ما بود قرناطه و اشبیلیه در طاعت ما بود خیز شتربان و بربند کجاوه کس چرخ عیان گشت همی رایت کاوه در داغ فرح باختن در شش و پنجیم با ناله و افسوس در این دیر سپنجیم چون زلف عروسان همه در چین و شکنجیم هم سوخت کاشانه و هم باخت گنجیم ماییم که در سوک و طرب قافیه سنجیم جفتیم به ویران هزاریم به گلزار افسوس که این مزرعه را آب گرفته دهقان مصیبت زده را خواب گرفته خون دل ما رنگ می ناب گرفته و سوزش دب پیکر من تاب گرفته رخسار هنرگونه مهتاب گرفته چشمان خیرت پرده ز خوناب گرفته ثروت شده بیمایه و صحت شده بیما ابری شده بالا و گرفته است فضا را از دود و شرر تیره نموده است هوا را آتش زده سکان زمین را و سما را سوزانده به چرخ اختر و در خاک گیاه را ای واسطه رحمت حق بحر خدا را زین خاک بگردان ره طوفان بلا را بشکافته هم سینه این ابر شرر